همونطور که بهتون گفتم برای اولین بار تو زندگیم تصمیم گرفتم که واکسن آنفولانزا تزریق بکنم. با اینکه از زمان بهینه‌ش هم گذشته، ولی همکارای ما تو بخش اطفال به من گفتن که امسال دارن به طور غیر عادی کیس‌های بستری به خاطر ابتلا به این ویروس رو می‌بینن و خب من راست چشم ترسید. اما میخوام به پرتکرارترین سوال در مورد واکسن آنفولانزا جواب بدم. خیلی از مریضا میگن که ما پارسال کلی گشتیم، با زحمت این واکسن رو پیدا کردیم، تزریق کردیم و باز هم خیلی سخت مریض شدیم. یه هفته سر کار نرفتیم. خب اصلا چه کاریه؟ ببینین، حقیقت اینه که واکسن آنفولانزا ما رو فقط و فقط در برابر ویروس آنفولانزا ایمن میکنه. دستگاه تنفسی فوقانی ما مستعد ابتلا به انواع و اقسام عفونت‌های باکتریایی یا ویروسیه. مثلا ممکنه شما به یکی از سویه‌های جهش یافته ی ویروس کرونا مبتلا بشین یا اینکه یکی از سویه‌های ویروس سرماخوردگی رو بگیرین. واکسن آنفولانزا در برابر اونا ایمنی نداره. اما چرا این همه تاکید میکنیم؟ چون برخلاف بقیه ویروس‌ها ریسک مرگ و میر و ریسک بستری توی بیمارستان با این ویروس بالاه و با تزریق واکسن به طرز قابل توجه این ریسک‌ها کاهش پیدا میکنه. اما حواستون به زمان تزریق باشه. از زمانی که واکسن رو تزریق میکنید 2 هفته زمان میبره تا بدن شما در برابر این ویروس ایمن بشه. ویروس از شهریور توی جامعه هست تا اردیبهشت. حواستون باشه تو زمان بهینه تزریق بکنید که بتونید از اولین زمان ورود ویروس به جامعه در برابرش ایمن باشین.